دیگه فورسم اوکیه من بیام. نه تریسام. خب زده بالا. من چیکار کنم؟ ساعت 2 نصف شب پولم ندارم. بیا گویت جان خوش اومدید. خوش اومدید آقا. ما یه پات خفن دیگه از مینی چت اینم کردیم لذت ببرید. لایک کام سابسکرایبتون نره بدون معطلی بزنیم تا خودی. لیتس گو. سالته 20 تو چند سالته؟ جدی 20 سالته؟ شوخی میکنی؟ خیلی کمتر میخوره. 19 بهت میخوره. تو چقدر نمکی کو. باشگاه رفتی تا حالا؟ مثلا باشگاه دنبل پنبل زدی؟ آره. حالا نمیری باشگاه؟ آره. آقا این فکت راسته که دخترها تو باشگاه چیز میشن؟ چیز میشن دیگه به ارگان میرسن. این چیزی نه نمیرسن؟ هر از گاهی کسچره. کسشیر. کسچره. چرا کسشیره؟ چرا یه سال دارم این کار رو انجام میدم اتفاق نیفتاده. نمیرسه؟ فقط دوش هموم نه؟ نه ببخشید آره. وارد چیزای خصوصی دخترها شدن. ببخشید بچه کجایی؟ تهران. من فردا دارم میام. آیدی تو بذار. اگه آدم استرم اگه فیلم خاک پرسری پخشه خب چیکار میکنی؟ که همچین چیزی نمیشه تو برام مهم نیست. مهم نیست؟ اونی که پخش کرده ننشو. آفرین. دورچی هستی مگه تو؟ فقط دورچی میتونه این کارا رو کنه. اونی که این کارا رو میکنه میدم دست دورچه. که پخش کرد نه، اونی که زده رو کار بوده. خب جفتشون رو میدیم دست دورچه. بابا چقدر تو دعیوسی. اون همه کمرش شکسته قد تلمبه زده. Hello, how are you? I'm fine, and you? Thank you. Where are you from? Ibrahim, Can I look at your hands? yes, why? Come. Oh, your hands look like heavy. Can I hold it for you? How was it, girl? It's okay. Okay. Can I have your Instagram ID? What's your name? My name is Amir Lashi. MashaAllah, beautiful name. Say it, Amir Lashi. Mir Lashia. Yes. بچه کجایی؟ فاقد اهمیت. چی؟ بچه کجایی؟ مشهد مقدس. ایشالا به طلبه بیام زیارت کنیم. این من خیلی آدم بابا چیه؟ خیلی آدم مذهبی هستی. داشت میگفتی امام رضا نمیطلبه بعد ایشالا امارات به طلبه بیایم. اسمت چیه تو؟ انشالله. اسمت چیه تو؟ تراوت. تراوت. ایشالا امارات به طلبه بیایم مشهد چیز کنیم. گذاری کنیم. بابا چرا میخنده؟ خب دارم. منظور زیارته. آره دیگه زیارت امام رضا علیه السلام. نه علیه السلام نبود. امام رضا امام چندمه؟ راست میگه امام رضا امام چندمه؟ نهم. هشتم. ما هم چون مشهدیم میدونیم. ببخش من اطلاعاتم خیلی ضعیفه تو این چیزا. ببخش از ستاتون عذر میخوام. 4 تا این شو الان شما 3 تا این. نظرتون راجع به فورسم چیه؟ نکس. نه نکس نه همیشه. آره نکس گزینه خوبی نیست. چند ساعت دنبال دختری اینجا؟ به ساعت نمیرسه. خدا همیشه سری میذاره تو بغلم. یعنی تو تسبیح. اسم من میدونی چیه؟ اسم تو چیه؟ اسم من امیر مقدسه. واویلا امیره. امیره نه نه اونقدر لاشی نیستم خدایی. فقط دلمون بزرگه. نمیدونم چرا میگن لاشی هستیم. دلش که دریاست. 206 ساله نداشته باشی. شیشه دودی دیگه. میخوام بیام چیز کنم زیارت کنم دیگه شما رو اونجا با شیشه دودی. دیگه فورسم اوکیه من بیام. نه تریسام. من کار ندارم با شماست بچه. نه تو اصل کاری هستی عزیزم. تو لیدر هستی عزیزم. بعد اینقدر تعریف میکنم ازت میگم لیدر خوبه دیگه. رهبری میکنه. در نکنه. آقا یه چیز سوالی چون دیدم خیلی مثلا تو جامعه زیاد شده دارم میگم. خب مثلا یکی فرد و روزی مثلا با شوهرت بودی با دوست پسرت بودی حالا فیلم خاک بر سرت مثلا پخش کنه چیکار میکنی؟ از من؟ آره مثلا با شوهرت بودی با دوست پسرت حالا هر دار میشه دیگه اشکال. نه جدی آقا مثلا بابات هم ببینه یهو بری خونه ببینی کاری نمیتونم شوهرش دیگه. مثلا بابات هم ببینه مثلا بابات چیکار میکنه؟ بابا دارم نمیدونم چیکار میکنه. دعوا میکنه.
دعوت میکنه میگه آخه کاش که نمیدادی، یا مثلا اوخی خاک تو سر کن. چی آخه؟ این اصلا چه بچه بگیر بابام میگه چرا باید شوهر فیلم بگیره تا ترشه؟ تو اصلا با دوست پسرت بودی خب، یهو مثلا خواستگارت هم میبینه به گاه میری. دیگه هیچی، میام دهن تو رو سرویس میکنم، همچین چیزی انداخت تو سرم. این سوال برای دخترها بود، الان میخوام برای پسرها هم بگم. خب مثلا الان پسر جامعه میبینه خیلی پول ندارن دستشون، درسته؟ وضعیت مملکت کشور دیگه همه چی فراهمه. خب مثلا یکی بخواد پول نداشته باشه باید چیکار کنه؟ سره بره کار کن. آقا کار کنه، خرج زیاد داشته باشه ولی پولش نرسه، چیکار کنه؟ بخواد پول نشه. نمیدونم، فهمیدی ما هم بگو ما هم مشکل داریم نکنه دیگه. یعنی اگه دوست پسرم باشه نه کلی خودت بذار جای پسر، بخوای ولی پول نداشته باشی، آخر عمرت باید دست به گلنار باشی. ریدم توی زندگی. من هیچ کار دوست من الان جای پسرم هیچ کار غیر گلنار آسوده تصمیمی. نه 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 کلا یعنی اونم کنسل کن. اینو باید کم کنی نه برات بمونه. خب اینو کم کنه دیگه تو به امید این زندگی میکنی، اینو کم کنه دیگه هیچی دیگه. او به امید اون زندگی میکنی. بابا من به امید اون زندگی نمیکنم، من به امید این نه میخوری. هنوز چیزی نمیخورم، دارم آماده میکنم که بخورم. برای من یه لقمه بگیر دست نکن، باش درست میشه. هم موقع مزه دار بشه. چیه مگه؟ ماهی. دو نصف شب چجوری حوصله‌ت غذا درست کنی عزیز؟ اینطور فکر کنم شکمو نیستی. باری کل نکن، اگه قول بدی لازم نکرده من خودم بگیرم. قرمه سبزیات مثل مامانم درست کنه میگیرم. لازم نکرده من دنبال دختر خوبم برم بگیرمش، این فلاکت و گشنگی در بیارم. خودم بعد غذا درست میکنم. کاسلیس کدوم شهری؟ تهران دیگه، تهران پارس. اه؟ آره فیس هم دارم که نیا کن. همه چی تو تموم. فکر کنم خیلی از من کوچیک‌تری. به سن نیست عزیزم، به دل آدمه. بله. متولد چه سالی؟ 81. یه سال از من کوچیک‌تری. اصلا به سن نیست، به سانت نه، به دل آدمه. میدونی خاک بر سرت. بابا تو زبان من بچه اخی تو گفت تنهایی؟ آره. گفت خونه خالی یعنی؟ آره. لوکیشن بفرستی معطل چی هستی؟ به من خطرناکم ها. برای چی؟ عیب نداره، من خطرناک دوست دارم، دختر خشن دوست دارم اختر جان. ولی من خطرناکم. بکیر یعنی داری از اون چیزا؟ میدونی من چقدر از دوستای پسرم انگوش کردم؟ عیب نداره حالا. پسر 2 در 1 ها. نه پسر 2 در 1. بیا نگاه کن. فیتنس. ببخشید من دنبال کوچی گردم، سریع بار رد کنم برم. ببخشید. عشق من. بچه کجایی؟ شما کجاش؟ تو کجاشی مگه؟ من وسطشم. دیگه من کجاش؟ نکن وسطش یه خورده بیای پایین میشه شیراز. که پایین دیگه سالته؟ بهم چند میخوره. گاییدی منو. دخترها دهن آدمو سرویس میکنن. چند سالته؟ تو 16. تو بهت میخوره من 16 آره. تو بهت میخوره 18 سالت باشه. نه یه سال بالاتر ایزن. آخه کوچولو سالا رو نه تربیت نشم. 21 سالم. بابا مهم دل آدمه، به سن نیست که به سانته. نه به دل. ببخشید چیزه آره هم. از شیراز تا گناب 2 ساعته دیگه، 3 ساعت 4 ساعت. 4 ساعته. آره باریکل. راهی نیست دیگه کن، عشق دیگه باید ارزش 4 ساعت یعنی نداره. نه واسه کسی که نمیشناسی ارزش نداره. تو نمیشناسی ولی میشناسی دیگه، هر پیوندی قبلش چیز نیست که دیگه، همدیگر که نمیشناسی عزیزم، بعد آشنا میشی. یه سوال بپرسم، بفهمم. اسمت امیره؟ آره میدونستم. بابا از چی من دیگه امیرم؟ دهنت سرویس. از همون اول شروع کردیم. شروع کردم به چی؟ خیلی زاید. توطئن به خدا. امیرا دلشون دردین به خاطر همین اسمشون بعد در رفته، وگرنه کاری نداره. مثلا تو یه روز مثلا تو یه شب عاشق میشن، فردا شبم میارنش خونه دیگه، فرداش دیگه کاتن دیگه. میدونی یه روز فقط برای یه شب عاشقن.
نه شوخی میکنم غلط کردم گوه خورد نه اینا شامل به غیر من جز اینا نیستم چش نمیکنم ببخشید میگم این چشت خیلی خوشگله خدا یکم بی‌بهتر یک آدم استرا بیا قشنگ ببینم حیف این زیبایی نیست نمیخوام امیر نه. چند سالته؟ او چیزوت خب بابا من چشت حداقل نصفه صورت رو ببینم چقدر اینجوری کنم چند سالته می‌گی؟ بابا حداقل نصفه صورت رو من ببینم ناموسن تو سولاخم هم داری میبینی دیگه نصفه صورت نصفه نیست این یک سومه بیا تا اینجا دماغت نمیخواد نشون بدی میدونم تخمیه خوبه گفتم چند سالته؟ یه 17-18 باید باشه چند سالته؟ 17-18 باید باشه دیگه یعنی 17 یعنی 17 سالته یعنی 16 سالته حالا هرچی این بگه دیگه هرچی آقا این بگه دیوونه ای میگم چند سالته 19 خب زده بالا من چیکار کنم ساعت 2:30 شب به من چه بود تو سایت های همه یعنی چی نمیدونم چرا اینو از من میپرسی ساعت 2:30 شب آقا 2:30 شب زده بالا من چیکار کنم پولم ندارم به من چه چیکار کنم من چه میدونم به من چه به تو چه خب الان 5 دقیقه داریم هم حرف میزنیم باید کمک کنیم آمپر ماشینمو دارم میگم اسکوت 200 شا میشه دودی با به خودت میام بندر گناوه کنار دریا شیشه ها رو میزنیم بالا آقا مرسی که در اینجا ویدیو با من راه بودید لایک و سابسکرایبتون نره اینجا تو ویدیو میاد برید ببینید عشق کنید تا ویدیو بعدی پیس Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game